چرا بعضی از سلبریتی ها مثل جنیفر لوپز اینا انگار هیچ وقت پیر نمیشن؟ سلام، من ندام، مدرس و محقق مراقبت پوست و مو و توی این ویدیو میخوام بررسی کنم که چرا بعضی از سلبریتی ها یا بعضی از افراد انگار هیچ وقت پیر نمیشن. جیلو توی یکی از مصاحبه‌هاش گفته بود که به هیچ عنوان بوتاکس و فیلر و هیچ کدوم از اینها رو تزریق نکرده و بعدش اتفاقا خیلی مورد انتقاد قرار گرفت که چرا این حرفو زده و در واقع راز جوان موندنش چیه اگه این کارها رو نکرده. عوامل زیادی توی پیر شدن پوست ما و پیر شدن بدن ما دخیل هستن که یکی از اونها نور یووی خورشید هست. در واقع نور یووی اصلی ترین عامل ایجاد چین و چروک روی پوست ماست که جیلو توی یه مصاحبه خودش گفته بود که از 22 سالگی به هیچ عنوان زدن ضد آفتاب رو فراموش نکرده و همیشه جزء اصلی و فراموش نشدنی روتین پوستیش بوده. و توی مصاحبه‌ای که خیلی بهش انتقاد شده بود هم گفته بود که یه روتین پوستی خیلی صحیح و اصولی داره و هیچ وقت روتین پوستیش رو کنار نذاشته. اما من خودم نه در مورد خانم جیلو، از جای دیگه یه راز خیلی مهم راجع به جوان موندن سلبریتی ها میدونم که تو انتهای ویدیو بعد از بررسی کردن عوامل حتما بهتون میگم. دومین عامل پیر شدن ژنتیک هستش که ژن‌ها خیلی اثر واضحی روی سرعت پیر شدن ما دارن. توی بعضی از افراد این تغییرات ژنتیکی سریعتر از بقیه رخ میده و توی بعضی از افراد کندتر از بقیه رخ میده. من یادم 2-3 سال پیش یه کلاینت داشتم که وقتی خانم به من مراجعه کرد 50 خورده سنش بود و واقعا یه دونه چروک روی صورتش نداشت و خودش میگفت که تا حالا هیچ روتین پوستی نداشته، هیچ کاری نکرده و ژنتیکی همه افراد خانواده‌شون، مادرش، مادر بزرگش، خاله‌هاش همه همین شکلی هم و این شخص هم همین شکلی بود. یعنی یه ژن خیلی خوب که باعث میشه که خیلی دیر پوست اون افراد پیر بشه. استرس اکسیداتیو و محیط هم میتونه باعث پیر بشه. معمولا بدن ما برای مقابله با رادیکال‌های آزاد نیاز به آنتی اکسیدان داره و نیاز به یه سری آنزیم ها داره. بعضی از افراد به طور ژنتیکی باز این آنزیم ها رو توی بدنشون بیشتر دارن و این آنزیم ها میتونه مقابله بیشتری با استرس اکسیداتیو بکنه به نسبت بقیه افراد. نکته چهارم ورزش و تحرک است. هرچقدر گردش خون توی بدن ما بالاتر باشه بدن ما دیرتر پیر میشه. من یادمه خیلی سال پیش یه مصاحبه با جنیفر لوپز دیدم که توی اون مصاحبه گفت که روزی 8 ساعت ورزش میکنه. در واقع مثل افرادی که کارمندن و میرن سر کار و روزی 8 ساعت سر کار هستن، خیلی از سلبریتی ها هم ورزش کردن و فعالیت جسمانی مقتضای شغلشونه، مقتضای اون وضعیتشونه و اینها روزی 8 ساعت ورزش میکنن. که یادم مثلا برنامه‌ای که اون موقع داشت میگفت مثلا روزی 2 ساعت شنا میکنه، بعد 2 ساعت یوگا میکنه، بعد 2 ساعت میره باشگاه فیتنس انجام میده. یعنی این 8 ساعتی که میگفت به این معنی نبود که 8 ساعت یه ورزش مدام رو انجام میده. اینها رو تقسیم کرده بود به ساعت‌های کوتاه‌تر و کارهای متفاوتی رو توی این روزش انجام میداد که نهایتاً باعث میشد که اون آدم 8 ساعت فعالیت بدنی داشته باشه. دلیل پنجم ضخامت و نوع پوست هست. به طور طبیعی افرادی که پوست ضخیم‌تری دارن پوستشون مقاوم‌تره، دیرتر در معرض آفتاب آسیب میبینه و دیرتر چروک میشه. یا افرادی که پوست چرب‌تری دارن همینطور. افرادی که پوست چربی دارن به نسبت افرادی که پوست خشکی دارن پوستشون دیرتر چروک میشه و اون چربی مانع میشه که اونها خیلی سریع پوستشون چروک بشه. عامل ششم رنگ پوست است. افرادی که پوست روشن و موی قرمز یا موهای بلوند دارن اینها معمولا پوستشون در معرض آفتاب خیلی سریعتر آسیب میبینه و دچار چروک میشه. و نکته آخر هورمون ها هستن. هورمون ها به خصوص توی خانم ها استروژن باعث میشه که پوست ما چروک نشه و دیرتر پیر بشه. حالا افرادی که سریعتر وارد دوره پریمنوپاز میشن و دچار کاهش هورمون ها میشن اینها زودتر پوستشون چروک و افتاده میشه، در حالی که افرادی که دیرتر وارد دوره منوپاز میشن معمولا پوستشون خیلی دیرتر چروک میشه به خاطر وجود استروژن و پوست جوانتری دارن که معمولا برای افرادی که خیلی سریع وارد دوره های منوپاز و پریمنوپاز میشن دوره های هورمون تراپی یا جایگزینی هورمونی پیشنهاد میشه که باید حتما البته تحت نظر پزشک انجام بشه. خلاصه اینکه جوان‌تر موندن به عوامل خیلی زیادی بستگی داره، مثل ورزش کردن و تحرک، مثل وضعیت هورمونی بدن شما، مثل ژنتیک که خیلی ژنتیک توش دخیله. یعنی ژنتیک توی چند تا عامل متفاوت از این نظر که پوست شما ضخیم یا نازک، چرب یا خشک، چه میزان آنزیم داره که در مقابل رادیکال‌های آزاد مقاومت و فعالیت بکنن، میتونه توی عوامل مختلف ژنتیک تاثیرگذار باشه که اصلا ما نمیتونیم اثر ژنتیک رو توی جوان موندن افراد نادیده بگیریم.
خب سوالی که اینجا پیش میاد، آیا همه سلبریتی ها پس ژنتیک خیلی خوبی دارن؟ نه، اصلا اینطور نیست. خیلی از سلبریتی ها که از جراحی های جوانسازی یا تزریق‌های فیلر و بوتاکس یا تراپی های خیلی خاص استفاده میکنن، افراد خیلی کمی هستن مثل جنیفر لوپز که ژنتیک خیلی خوبی هم همزمان با یه لایف استایل سالم و روتین پوستی صحیح داشته باشن. نکته آخر این که من چند سال پیش از یه پزشک زیبایی این رو شنیدم که یک سری آمپول های جوانساز خیلی خاص وجود داره که این آمپول ها فقط روی جوانسازی صورت یا پوست اثرگذار نیستن و کلا روند پیری رو معکوس میکنن و بدن رو به طور کلی جوانتر نگه میدارن، اما قیمت هر یک دوز از این آمپول 25 یا 35 میلیون یورو هست که به همین خاطر بیشتر 99% افراد اصلا بهش دسترسی ندارن و حتی بین سلبریتی ها هم یک سری از سلبریتی های خیلی خاص و ثروتمند هستن که میتونن این آمپول رو تزریق بکنن و بدنشون رو خیلی خیلی جوانتر از سنشون نگه دارن. حالا صرف نظر از این که خانم جیلو از یه همچین آمپولی استفاده میکنه یا نه که به هیچ عنوان توی مصاحبه‌اش بهش اشاره نکرده و من فکر میکنم که ایشون واقعا یه ژنتیک خیلی خوب و با لایف استایل 8 ساعت ورزشی که دارن باید هم انقدر جوون و سرحال بمونن، اما تعداد هستن از سلبریتی هایی که از آمپول ها یا درمان های اختصاصی این چنینی استفاده میکنن و به همین خاطره که خیلی ظاهر متفاوت تری به نسبت سنشون دارن.